سلام و درود به همگی. توی کشور تونس هستیم و قراره توی این قسمت از سفر ببریمتون به 3 تا از قسمت‌های مهم و زیبای این کشور. توی این قسمت از سفر هم قرار مقدس‌ترین شهر اسلامی کل قاره آفریقا رو بهتون نشون بدیم، هم قراره بریم معادل آمفی‌تئاتر رومی رو توی شهر الجم تونس با هم دیگه ببینیم و قراره یکی از توریستی ترین و زیباترین شهرهای کشور به اسم سوس رو بریم با هم دیگه ببینیم. من نیکا هستم، من حسین از کانال پرشین اکسپلورر. با ما همراه باشید برای یه قسمت هیجان انگیز دیگه از این کشور زیبای تونس. کالسیوم رومو که همتون میشناسین چون جزء عجایب هفتگانه جدید دنیاست. این مسجد اولین مسجدی هست که توی قاره آفریقا ساخته شد. در ضمن یه سری از تیکه های فیلم گلادیاتور هم همینجا فیلم برداری شده. امروز اول از همه اومدیم شهر کیروان که مهمترین شهر کل قاره آفریقاست توی تاریخ اسلام. چرا؟ به خاطر اینکه میگن اسلام توی قاره آفریقا به خصوص قسمت شمالی آفریقا همش از همین شهر کیروان شروع شد. مسجد بزرگ کیروان معروف به قدیمی ترین مسجد قاره آفریقا. هرچند که مسجدهای قدیمی تر توی مصر و اتیوپی یا حبشه سابق وجود دارن، ولی هیچ کدوم از اونها ساختار قدیمی خودشون رو حفظ نکردن. اسم دیگه مسجد کیروان هست عقبه بن نافع. عقبه بن نافع ژنرال مسلمانی بود که اومد سمت شمال آفریقا و اینجا رو فتح کرد. شاید از نظر جغرافیایی عجیب به نظر بیاد که چجوری اسلام توی قاره آفریقا اول اومد اینجا بعد رفت سمت مصر و اینا، به خاطر اینکه مصر اصلا چسبیده به عربستان، مرز مشترک داره. پس چجوری اول اومدن اینجا؟ قضیهش اینه که توی مصر و اینا امپراتوری بیزانسی که اون زمان بوده، یعنی ادامه امپراتوری رومی بوده، خیلی قدرت زیادی داشته، پایگاه‌های قوی داشته و به خاطر همین شخص عقبه بن نافع میاد یه استراتژی میریزه که دورشون میزنه. میاد اول اینجا رو میگیره، قدرتش رو توی این ناحیه قوی میکنه و بعد میره سمت مصر و اینا و به خاطر همین این شهر تبدیل شده به یکی از مقدس‌ترین شهرها توی دنیای اسلام، به طوری که حتی توی مثلا قسمت‌های آفریقای شمالی، مراکش و این طرفا که یه ذره مکه براشون دوره، برای خودشون یه روایت گذاشتن که میگن اگه 7 بار بیای به این شهر سفر کنی و نماز بخونی مثل این که یه بار سفر حج کرده باشی. یعنی در این حد تقدس این شهر رو بالا بردن و به خاطر همین یکی از مقدس‌ترین شهرهای اسلامی دنیا حساب میشه. میریم که این شهر جالب رو با هم ببینیم. سلام علیکم. علیکم السلام. بریم داخل این مسجد رو حالا ببینیم. این مسجد تو سال 670 میلادی ساخته شده و علاوه بر این که مسجد باشه محل آموزهای اسلامی بوده. از سر تا سر نقاط اسلامی این قاره میومدن اینجا آموزهای اسلامی رو یاد میگرفتن و به نقاط دیگه توی قاره آفریقا پخش میکردن و به خاطر همینه که این مسجد براشون انقدر مقدس شده. و این ساختمون اصلی مسجد که سال 670 ساخته شده، این حیاتی که میبینین که به انگلیسی بهش میگن کورتیارد، این توی قرن 9 میلادی اضافه شده به خاطر اینکه اینجا شده بوده یه مرکز گردهمایی مهم برای مسلمانان و براشون تا حدی با حج رفتن برابری داشته. برای اینکه بتونن این حجم از مسافرای اسلامی رو گنجایش بدن، اومدن این حیات بزرگ رو ساختن، این برج رو اضافه کردن و در ضمن توی ساخت و سازای قرن 9 یه محراب مرمری هم داخل خود مسجد اضافه کردن که خیلی طرح قشنگی داره. الان میریم داخل و اون محراب رو هم میبینیم. پشت مسجد هم یه قبرستون تاریخی قرار داره که خیلی از شخصیت‌های برجسته اسلامی توش خاک شدن، من جمله سیدی صاحب که میگن یکی از اصحاب پیغمبر بوده.
اونجا تجدیدالبنیای حیا اوزانه. بازار دیگه ها؟ آره. خیلی فقط هم چیزای محلی لباسای محلی رو زینت العتیقت. غذاهای خوش رنگی. گوشت فروشی قصابیه. سلام علیکم. اینجا هم مثل شهر کارتاژ تمام آثار تاریخی دیدنی شد توی یه دونه بلیت با هم میفروشن که $4 در میاد، 12 دینار تونس. اینجا یکی از همون دیدنی‌های تاریخیشونه که یه آرامگاه باشکوهه که برای این شخصیت سیدی عبید القریانی ساختن توی قرن 14 که یه آموزگار بزرگ بوده و همینجوری این آرامگاه رو نگه داشتن برای بزرگداشت این شخصیت. و اینم خود آرامگاه این شخصیت. این شیشه های اوریجینالشه که یه جوری طراحی شده نور از بیرون به شکل رنگی رنگی بیاد تو. اقرا. اینجا دارالعلانی خونه سابق یکی از استانداراشون بوده. این خونه سابق استاندار الان شده موزه فرش. چقدر قشنگه، نگاه با سقف این رو ببین. نه چقدر سوال. یه 17 تا اتاق داره توی این خونه. قشنگه. ببین هر سقفش هم متفاوته ها با سقف دیگه. سماوره بالا. علی و عيش. اینم میفروشن. سماور نیست، مثل گلاب پاشه. نه برای فرش بافیه. ما از این اتاق در میافتیم توی اتاق دیگه. نمیدونم چجوری این تو گم نمیشدن. عجب سالانیه. دارالعلانی. اینم خود علانیه. این هم دروازه جالادین، دروازه اصلی این مدینه. هلو، سلام علیکم. برگشتیم توی ماشین که بریم سمت مقصد بعدی امروزمون، الجم، که یکی از نقاط خیلی تاریخی کشوره.
سوار بر جت شخصیمون پا شدیم اومدیم روم. ببینین کجا اونم کولاسیوم. آره یک مرتبه طی الارض کردیم از تونس رسیدیم به روم. Please. Nice flight is for nice people. thank you so much. Mr. James, for you. به به. سالادمون هم که آماده شد و به زودی هم شیشلیک اونجا داره برامون سرخ میشه. دیگه اینجا اومدیم با چشمانداز این کالسیوم خفن توی کشور تونس غذامونو بخوریم. بعد غذا میریم کامل راجع به این اثر تاریخی خیلی مهم که همتراز کالسیوم روم هست صحبت میکنیم. Hi. How are you? Good. Lovely good. day. Welcome to my restaurant. Thank The restaurant Hana. This is the amphitheater before 3,000 years. Roman amphitheater. 2000 Antique place. Antique city. Right. It's beautiful city but little small. Just 40,000 people. Not big city. But very 40,000. old. Very Like me. You're very young. Welcome to my restaurant. Thank you. Thank you so much. شکرا. به به. ببین قراره با شیشلیک بزنیم با این منظره. تفاوت اصلی اینجا با کالسیوم روم اینه که یهو خیلی رندوم شتر هم می‌بینی. این رستورانی هم که رفتیم اسمش رستوران حنا بود که هم خیلی توش قشنگتر بود هم که غذاش هم خیلی خوب بود. چون تاکسی ها اونجا پیاده میکنن این رستوران اینوری سریع همه رو میبره تو داخل خودش. بعد ما دیدیم اینوری دکور شیک‌تره و تمیزتره اومدیم این طرف. گفتم یادتون بگیم که همیشه چیزی که اول از همه میبینید رو انتخاب نکنید. شاید بعدی بهتر باشه. با میوه‌مون و سالاد و سیب زمینی و شیشلیک و همه چی دوتامون با هم $23 اینا دادیم. کالسیوم رومو که همتون میشناسین چون جزء عجایب هفتگانه جدید دنیاست و رومیا حدود 2000 سال پیش ساخته بودنش که برای جنگای گلادیاتوری استفاده می‌شده. تو ولاگ روم نشونش دادیم. حالا اینجا معادلشه توی قلمروی آفریقای شمالیشون. رومیا به خاطر اینکه تونس پایتختشون توی قلمروی آفریقای شمالی بوده معادل کالسیوم روم رو اومدن اینجا هم ساختن. اینجا هم دقیقاً مثل همون برای جنگای گلادیاتوری استفاده میشد. البته یک کم کوچیک‌تر از کالسیوم روم، حدوداً اندازش 2/3 کالسیوم روم و ظرفیتش هم حدود 2/3 اونه. یعنی اون اگه مثلا 60,000 نفر جا می‌گرفته این 40,000 نفر جا می‌گیره. تو زمان قدیم که برای جنگای گلادیاتوری استفاده می‌شده دین مسیحیت میاد اینجا جنگای گلادیاتوری کلاً کنسل میشه و یه مدت زیادی اینجا متروکه بوده. یعنی برخلاف کالسیوم روم که بعد از اینکه جنگ‌های گلادیاتوری تموم میشه همینجوری هی در طول زمان همیشه استفاده‌های مختلف داشته، اینجا متروکه میشه. میان سازه های داخلش رو در میارن برای ساخت و ساز استفاده میکنن بعضیا. و توی قرن 7 میلادی که مسلمونا اومده بودن که اینجا رو بگیرن، بربرا که محلی های اینجا بودن از این کالسیوم به عنوان یه قلعه دفاعی خودشون استفاده کرده بودن. بعد از اون باز دوباره متروکه بوده تا اینکه تو قرن 19 شروع میکنن به عنوان کارگاه استفادهش میکنن، به عنوان بازار، به عنوان کارگاه کاربردهای اینجوری داشته. و دیگه تو قرن 20 میان این چیزها رو جمع میکنن و دیگه کلا تبدیلش میکنن به میراثشون و دیگه جاذبه توریستی بوده. بعضی وقتا هم توش یه سری از گردهمایی‌ها و برنامه‌ها اجرا میشه، برنامه‌های تفریحی و کنسرت و اینجور چیزا. اینجا هم باز دوباره مثل جاهای دیگه که تو تونس رفتیم یه 12 دینار میدی که حدوداً میشه $4 و همه آثار تاریخی مختلف شهر رو میتونی باهاش بری ببینی که البته اینجا فقط 2 تا داره، یکی آمفی‌تئاترشه یکی موزه‌شه. چه باحال، خیلی شبیه همون آمفی‌تئاتر رومه. در ضمن یه سری از تیکه های فیلم گلادیاتور هم همینجا فیلم برداری شده و حالا تصور کنید که 2000 سال پیش شاه و ملکه میمدن اینجا میشستن و اینجا سربازاشون رو میآوردن وسط این میدون. از اون وسط که الان اونجا حفره هستش حیوان درنده میومد بالا و دیگه ایناش مشغول جنگیدن میشده.
حالا الان مست شده داره اذان میگه. این قسمتیه که توی کالسیوم روم تجربه نمی‌کنی. آره. صدای اذان. اومدیم طبقه بالای کالسیوم. اینجا منظره شهر رو میشه دید. اینجا بالاترین نقطهشه دیگه. چه باحال. اینم شهر الجم. اینم همون رستورانیه که توش غذا خوردیم. آره، با 40,000 نفر جمعیت. اینم یه ویوی دیگه از شهر و کالسیوم با هم. چه خوبه اینجا. خیلی باحاله. اینجا هم حفره‌ایه که از توش حیوونا رو می آوردن بالا، الان دیگه روشو پوشوندن. توی کالسیوم روم توضیح داده بودن که این سیستم آسانسوری که اینا رو می آورده بالا خیلی منحصر به فرد بوده برای زمان خودش، مهندسی خیلی قوی داشته. میشه گفت اولین آسانسورای تاریخ بوده که این حیوونا رو از این زیرزمین می آورده بالا برای جنگ با گلادیاتورا. آقا بچه‌ها ما نمیخواستیم این شتر رو سوار شیم، مخصوصا 2 نفره. من به هیچ وجه نمیخواستم دوتایی روی شتر سوار شیم. یارو گفتش که بشین یه عکس بشین، منو به زور گذاشت روش. بلندش هم نکن. آره، بعدم گفتم بلندش نکن. یارو به زور همینجوری گرفت ما رو برد دیگه. حالا بعدم هر چی بهش گفتم نه پیاده‌مون کن. خداییش من الان دلم برای این شتر میسوزه واقعا. طرف قشنگ فریبمون داد. این شترها که میدونید خیلی چیزای سنگین‌تر از ماها رو بلند کردن برای جابجایی در زمانهای قدیم. به هر حال من دوست نداشتم، ولی خب کرد تو پاچمون. جاذبه دوم این شهر اون موزهشه، موزه الجم. 9 دقیقه با کالسیوم فاصله داره. ما خواستیم بریم ولی بعد عکساشو نگاه کردیم دیدیم خیلی شبیه همون موزه معروف اصلی شهر تونسه که تو ولاگ شهر تونس میتونید ببینین اگر ندیدین، و اون خیلی معروف‌تره، اونی که تو تونس رفتیم و موزاییک‌های رومی توشه. اگر که اونو نرفتین پیشنهاد میکنم اینو بیاین، چون موزاییک‌های رومی واقعا خیلی خاصه توی کشور تونس و نمونهشو حتی توی خود روم و یونان و اینجور جاها هم ندیده بودیم. ولی خب ما چون که اون موزه رفتیم دیگه این یکی رو گفتیم نریم که برسیم به شهر سوس قبل از اینکه تاریک بشه.
بالاخره رسیدیم به مقصد آخرمون توی سفر یه روزه امروز، شهر سوس، شهر بزرگ سوم کشور تونس. شهریه که از نظر تاریخی شاید به اندازه جاهای دیگه‌ای که رفتیم عظمت نداشته باشه، ولی از لحاظ توریستی یکی از جاهای خیلی محبوبه. به خاطر همین ما دیگه برخلاف جای دیگه نرفتیم مرکز شهر قدیم رو ببینیم، مستقیم اومدیم قسمت توریستی و رفاهیش که اسکله‌شو ببینیم و کافه های خوشگلشو و بندر زیبایی که داره. چطوره اینجا؟ خوشگل بوده تا الان؟ قشنگه، مثل سفیده. نگاه. یه سفید آبی نیست. آره مثلا توریست شاپینگ گالری داره اینجا. مخمدن شبیه قصر تاریخی ساختنش. یه چیزی که درباره این قسمت از تونس یعنی شهر سوس و همچنین شهر حمامات که 40-50 دقیقه با اینجا فاصله داره باید بدونین اینه که اینجا بیشتر جون میده برای تابستون. ملت میان اینجا برای تفریحات آبی توی ریزورت‌های کنار آب میمونن و کلا جت اسکی و غواصی و اینجور چیزا اینجا خیلی بابه. بیای تابستون بیای اینجا خیلی شلوغ پلوغ‌تره، مخصوصا حالا شهر حمامات که ما توی این سفر نرفتیم چون که فصلش نبود، ولی خواستم اینو بهتون بگم که در جریان باشید. و همونطور که میبینید اینجا کلی قایق و اینا داره، خیلی هاشون میبرن برای تورای یه روزه، برای تورای غواصی و اینجور برنامه ها. کلا این قسمت از کشور برای فعالیت‌های آبی توی دریای مدیترانه فوق العاده است و خب البته که همین دریا رو یه ذره حتی در تئوری میتونی شنا کنی و برسی به یکی از جزایر کشور ایتالیا. البته که همچین کاری رو تا حالا کسی نکرده فکر کنم، ولی در تئوری قابل انجامه چون خیلی الان نزدیکیم به یکی از جزایر ایتالیا. کافی شاپ هم پیدا کردیم، نشستیم قهوه بگیریم. حسین هم که طبق معمول آبجوشو گرفت و البته تو تونس واقعا اصلا آبجو نخوردم. این دیگه دیروز فقط یه دونه خوردم، حالا هم یکی دیگه. بزن به سلامتی. به سلامتی شما. بالاخره توی تونس هم به آبجو رسیدیم. آخه چون هفته کاری بود آدم وقتی آبجو اینا بخوره دیگه خوابش میگیره. منم شبا کار میکردم اینجا دیگه. الان که آخر هفته شد بالاخره و تعطیلات، گفتیم که بیایم از این فضا با 2 تا آبجو به سلامتی شما لذت ببریم. خیلی هم به موقع رسیدیم ها، یعنی قشنگ قبل غروب رسیدیم، هم روشناییشو دیدیم هم غروبش، هم بعدش هم شب زیبای این محله سوس رو میبینیم. اینجا هم قسمت کامرشال سنترشه که الان بسته است. این برم یه بازار کوچولوه که خیلی دیگه خبری نیست این ساعت. الان ساعت 6 شب، بیشتر فقط اون کنار آبش الان اون جنب و جوش زیاده. ما دوباره برگشتیم اینجا.
اومدیم اینجا گفتیم که قراره کلی پارتی باشه و دیجی باشه ولی و ساعت 12 تازه میاد دیگه. آره ساعت 10:30 رسیدیم. میتونیم یه نوشیدنی بگیریم و سریع جیم شیم. آره دیگه تا اینجا اومدیم یه نوشیدنی بخوریم. نوشیدنیامون هم رسید، منتظر پیش غذاهامونیم و منتظر دیجی ببینیم به ما میرسه یا نمیرسه. سوشی گرفتیم و چیکن وینگز. البته خب نوشیدنیامون خیلی طول کشید برسه. مثلا کیک مالن یک بخش از دیجی هم اینم از غذای ما، هم سوشی گرفتیم هم چیکن وینگز. حسین چطور بود قیمتش؟ قیمتش خوب بود. دوتا با هم حدود 50 خورده دلار شد. ولی خب هر کدوم دوتا آره دو دوتا تا نوشیدنی داشتیم. من دوتا. آره من 3 تا نوشیدنی، نیکا 2 تا نوشیدنی به اضافه 2 تا پیش غذا دیگه. واسه یه همچین جایی به نظرم اوکی بود. کلا ما خیلی ترسیده بودیم وقتی ریویوها رو دیدیم، گفتیم نکنه بخوان مثلا تو پاچمون کنن و اینا، نکنه رفتارشون بد باشه، ولی همه با همون خوب بودن. قیمت اوکی بود و فضاش هم خیلی جذاب بود. واسه همین از تجربهمون راضی بودیم. فقط دور بود به هتلمون دیگه. حدود 32 درهم هم دادیم بریم اینجا. میشه چقدر؟ آره حدود 10 دلار دادیم بیایم، 10 دلار باید بدیم برگردیم هتل. آره ولی واقعا من که دوست داشتم جوشو. از بیلیونر. توی ولاگ بعد میریم شهر دوگا رو ببینیم که یکی از سالمترین بازمانده‌های شهرهای رومی تو کل دنیا و همچنین 2 تا از شهرهای کوچیکتر و خیلی متفاوت تونس رو با هم دیگه میبینیم. با ما همراه باشید در ماجرای بعدی از کشور تونس.